سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. مردانی که میخواهند از سرطان تهاجمی پروستات جلوگیری کنند باید به گیاهان یا به عبارت دقیق‌تر رژیم غذایی مبتنی بر گیاه روی بیارند. این چیزی است که دانشمندان در کنفرانس بین‌المللی اخیر در مورد تحقیقات پیشگیری از مشکلات پروستات گزارش کردند. با این حال این گزارش تنها گزارشی نیست که نشان می‌دهد رژیم غذایی مبتنی بر غذاهای گیاهی برای مردانی که می‌خواهند خطر سرطان پروستات خود را کاهش دادن فوایدی را ارائه می‌دهد. اما چرا باید از رژیم غذایی گیاهی استفاده کرد؟ جدیدترین مطالعه درباره تاثیر رژیم غذایی گیاهی بر سرطان پروستات توسط محققان دانشگاه بهداشت عمومی آرنولد در دانشگاه کارولینای جنوبی انجام شد. اتفاق نظر محققان بر این بود که فلاوونیدها مواد موجود در گیاهانی است که دارای آنتی اکسیدان و سایر فواید سلامتی هستند و در گیاهانی مانند میوه‌ها و سبزیجات گیاهان دارویی وجود دارد. همینطور مصرف چای در مقایسه با مردانی که از رژیم غذایی گیاهی پیروی نمی کنند 25% خطر ابتلا به سرطان تهاجمی پروستات رو کاهش می دهد. ولی چگونه محققان به این نتیجه رسیدند؟ داده‌های 977 مرد سفیدپوست و 920 مرد سیاه‌پوست که به سرطان پروستات مبتلا شده بودند، از جمله سابقه رژیم غذایی گزارش شده توسط خودشان مورد ارزیابی قرار گرفت. تجزیه و تحلیل اطلاعات نشان داد که مردانی که بیشترین مصرف فلاوونیدها رو مصرف می‌کنند کمتر در معرض خطر ابتلا به سرطان تهاجمی پروستات هستند. در این مطالعه غذاهای سرشار از فلاوونیدها که مردان بیشتر مصرف می‌کردند مرکبات آب میوه، چای، انگور، توت فرنگی، پیاز و سبزیجات پخته شده بود. با این حال این بدان معنا نیست که اینها تنها گیاهانی هستند که در کاهش خطر ابتلا به سرطان پروستات نقش داشته باشند. شواهد بیشتری از فواید رژیم غذایی گیاهی در دسترس می باشه. به عنوان مثال یک مطالعه اخیر در اسپانیا گزارش داد که رژیم غذایی مدیترانه‌ای که عمدتاً بر پایه گیاهان است یک اثر پیشگیرانه در برابر سرطان ارائه می دهد که به دلیل تعداد و کیفیت زیاد فیتوکمیکال های حاوی خواص آنتی اکسیدانی و التهابی آنهاست. مطالعه ارتباط بین رژیم غذایی و خطر ابتلا به سرطان پروستات رو با تاکید ویژه بر مصرف گوجه فرنگی و فراورده های گوجه فرنگی و سیر بررسی کردند. این مطالعه شامل 194 مرد مبتلا به سرطان پروستات و 317 نفر که بدون سرطان بودند. هنگامی که محققان بالاترین میزان مصرف این غذاها رو با کمترین مصرف مقایسه کردند، متوجه اثر محافظتی مرتبط با گوجه فرنگی، کاهش جزئی در خطر سرطان پروستات مرتبط با سیر و افزایش سرطان پروستات با مصرف گوشت قرمز شدند. با این حال مطالعه دیگری این ایده رو بررسی کرد که رژیم غذایی غنی از سبزیجات میتونه خطر ابتلا به سرطان پروستات رو کاهش بده. به طور خاص محققان به موارد زیر توجه کردند. لیکوپین یک آنتی اکسیدان قوی در گوجه فرنگی است که شواهدی برای محافظت در برابر سرطان پروستات داره. همینطور سویا که شواهد محدود اما امیدوار کننده ای از کاهش خطر نشان داد و ویتامین های C و E، سیر و سبزیجات مرتبط و سبزیجات چلیپایی شواهد محافظتی محدودی را نشان دادند. به طور کلی محققان توصیه می‌کنند که مزایای رژیم غذایی مبتنی بر گیاه در پیشگیری از سرطان و سایر بیماری‌های مرتبط با رژیم غذایی باید ترویج شود. مردانی که برای انتخاب روش سالم برای کاهش خطر سرطان پروستات و همچنین حمایت از سلامت پروستات می توانند به رژیم غذایی مانند رژیم غذایی سالم پروستات که پایه آن گیاهی است روی بیارند. پیروی از رژیم غذایی سالم برای پروستات پس از تحقیقات دقیق بر روی آزمایش‌های علمی انتخابی مناسب برای سلامت پروستات و کاهش خطر ابتلا به سرطان پروستات رو نشان داد. مردانی که رژیم غذایی سالم رو برای حفظ پروستات انتخاب کردن نه تنها
می توانستند از یک برنامه غذایی بلکه این روش تغذیه سالم محافظتی در برابر سرطان و التهاب پروستات و حفظ سلامت کل بدن رو به همراه داشت. در این میان گیاه آگریمونیا یا قافس کلاً برای بسیاری از مشکلات از جمله مشکل سوءهاضمه، زخم معده و روده، دستگاه گوارشی، آرامسازی روده استفاده می شود. اما اخیراً محققان متوجه شدند که خواص درمانی گیاه آگریمونیا برای مجاری ادرار، مشکلات مثانه و پروستات طرز شگفت انگیزی عمل می کند. گیاه آگریمونیا با کاهش آنکوژن ویروسی سلولی که در واقع ژن‌های خاصی هستند و قادرند به صورت ویروس‌های توموری ظاهر شوند و توانایی تحریک تبدیل سلولی را دارا می‌باشند، باعث کاهش و توقف سلول‌های سرطانی پروستات شدند. محققان عصاره خوراکی این گیاه را به مقدار 10 میلی گرم نسبت به هر کیلوگرم وزن موش‌هایی که سلول‌های سرطانی پروستات انسانی به آنها تزریق شده بود رو دادند و نتیجه نشان داد که رشد تومور متوقف شد، اما وزن موش‌ها تغییر قابل توجهی نکرد. سرطان پروستات دومین سرطان شایع و پنجمین علت مرگ و میر ناشی در مردان است و عصاره آگریمونیا به طور مؤثری از تکثیر سلول‌های سرطانی پروستات جلوگیری کرد. از همه مهمتر این که اسید الاژیک به عنوان یک عاملی مهم در توقف سلول‌های سرطانی شناخته شد و در کل تأثیرات عصاره این گیاه خودکشی سلول‌های سرطانی رو به همراه داشت و همینطور اندازه تومور پروستات رو به طور قابل توجهی کاهش داد. آگریمونیا حاوی ترکیبات شیمیایی اصلی می باشه. این عناصر عبارتند از اسید کلوروزولیک، اسید اورسولیک و اسید پومولیک می باشد. این عناصر بسیاری از حساسیت‌ها به انسولین رو افزایش دادند و متابولیسم گلوکوز رو بهبود بخشیدند. همینطور استرس اکسیداتیو رو در شرایط آزمایشگاهی کاهش داد و این شواهد نشان می‌دهد که آگریمونیا دارای خواصی مانند داروهای ضد دیابت هم میباشد. اما در مورد مصرف این گیاه باید احتیاط کرد و قبل از مصرف آن با پزشک خود مشورت کنید. مصرف دوزهای بالای این گیاه با داروهای ضد فشار خون و درمانهای ضد خونریزی تداخل داره و این به دلیل دارا بودن مواد تانن می باشد. همینطور احتمال بروز اختلالات گوارشی و یبوست با مصرف زیاد این گیاه همراه خواهد بود. نحوه و میزان مصرف توصیه شده به شهر زیر می باشه. به صورت دم کرده 2 تا 4 گرم گیاه خشک شده رو 3 بار در روز میل کنید. همینطور به صورت عصاره به نسبت 1:1 در الکل 25% 1 تا 3 میلی لیتر 3 بار در روز مصرف شود و به صورت تنتور به نسبت 1:5 در الکل 45 درجه 1 تا 4 میلی لیتر 3 بار در روز میل شود. این گیاه رو میتوان به صورت خشک، عصاره و تنتور از فروشگاه‌های آنلاین تهیه کرد. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اون رو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور عضو کانال ما بشید. همینطور خوشحال میشیم که اگه کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.